برای موضوعات دیروز اگر سوالی هست بفرمایید. اگر سوالی نیست بریم سراغ مباحث مربوط به امروزمون. تا حالا دوستانم جمع میشن، اگر سوالی دارید من در خدمتم. ما دیروز نقشه رو به اینجا رسوندیم که تونستیم یک مبدأ رو تعیین بکنیم، تعیین مبدأ رو بزنیم، مقصد رو تعیین بکنیم، تعیین مقصد رو هم بزنیم و بعد برامون فاصله رو نشون بده. ما فاصله اگر با به قولی مدل تپسی بخوایم کار بکنیم، با همین مدل کار میکنه و مشکلی هم نداره و بی دردسر جواب میده. ولی فاصله سنجی زمانی معنا پیدا میکنه که این به واقع بیاد این کوچه پس کوچه ها رو محاسبه کنه، مسیر رو بسنجه و یک خط مسیر هم برای ما رسم بکنه. ما یک سایتی داریم به نام openrouterservice.org. این سایت رو اگر باز بکنید، دیروز خدمتتون گفتم یه اکانت تریال بهتون میده مدت کوتاه که بتونید از APIش استفاده کنید. ولی اگر بخواید بالواقع دائمی باهاش کار بکنید، مستلزم این هست که برید و یه اکانتی رو ازش خریداری بکنید. ولی در این حال توی این سایت ثبت نام میکنید از بخش ساین آپ و وارد بخش APIش میشید. یه گزینه داره به نام دایرکشن. بعد از اینکه وارد اینجا بشید یه کد API بهتون میده. این سایت رو میبندید. برمیگردیم توی برنامه اصلیمون. توی بخش مپمون ما یه گزینه داریم به نام نویگیشن. این گزینه نویگیشن رو میکشید داخل برنامه‌تون. یه گزینه ای داره به نام API کی. اون کدی که بهتون داده رو اینجا پیست میکنید. بعد از اینکه پیست کردید برمیگردید توی بخش در واقع کد نویسیمون. ما اینجا بازم تکرار میکنم، اول مبدأ رو مشخص کردیم، تعیین مبدأ رو زدیم، مقصد رو هم مشخص کردیم، مثلا مقصد اینجا باشه، تعیین مقصد رو هم زدیم، یه فاصله بر اساس اون نقطه جغرافیایی به همون داد. حالا ما میخوایم این فاصله رو بیاد برامون خط بکشه، مسیر بده. پس میایم میگیم این نویگیشنمون رو یه ریکوست دایرکشن به همون بده. هر زمان این دکمه فاصله رو زدیم بیاد یه ریکوست دایرکشن به همون بده، یعنی روی باتن 3 ایونت کلیکش ریکوست دایرکشن رو درخواست میدیم. بعد از اینکه این ریکوست رو داد، روی نویگیشن یه گزینه‌ای داره به نام گات دایرکشن و چند تا حالت رو به همون برمیگردونه. اول اینکه دقیقاً مشابه تمام نرم افزارهایی که ما مسیریابی رو داریم، ما فاصله دو مسیر رو 3-4 مدل میتونیم بریم، یا پیاده ایم، یا با ماشینیم، یا با دوچرخه ایم، یا موتور و یا با ویلچر. مثلا این حالت ویلچر جدید اضافه شده برای به قولی بخشایی که پل داره و دنگ و فنگ نداشته باشه. ما بالفرض میذاریم بر اساس درایوینگ برامون محاسبه بکنه. میایم توی بخش بلاکمون، این دوتا لیبل رو میخوایم برامون مقادیر رو ست کنه. پس مبدأ مشخص شد، مقصد مشخص شد، تعیین مقصد رو هم زدیم. حالا میخوایم این فاصله ریکوست دایرکشن رو به همون بده. میایم میگیم لیبل یکمون دات تکست برابر باشه با فاصله مبدأ تا مقصد دیستنس. لیبل دومون دات تکست برابر باشه با مدت زمان رسیدن مبدأ تا مقصد. تا اینجا به همون این دوتا رو تقریبا درست میده. حالا فکر میکنم باز متاسفانه ما توی شبیه سازیم و درست این ماجرا برامون کار نکنه.
بذارید ما اول مبدأ و مقصد رو براش ست بکنیم. بیایم توی قبل از ریکوست دایرکشن بگیم این نویگیشنمون یک خصیصه داره به نام استارت لاتیتیود که این استارت لاتیتیودمون برابر هست با مارکرمون دیگه. مارکر یکمون میشه نقطه استارتمون، گزینه لاتیتیود داشت، اینم میگه مارکر 1 دات لاتیتیود، درسته؟ و استارت لانگیتیود مساوی مارکر 1 دات لانگیتیود. این شد نقطه شروعمون. یک نقطه پایان هم طبیعتا توی دایرکشن داریم، یعنی end لاتیتیود که میشه مارکر 2 دات لاتیتیود و end لانگیتیود که میشه مارکر 2 دات لانگیتیود. یعنی دوتا نقطه جغرافیایی شروع تا پایان رو ما براش تنظیم کردیم. درسته تا اینجا؟ دوباره ریکوست رو میزنیم و همینجوری که میبینید اینجا به همون این پیغام رو میده، یعنی به همون بی درد سر میگه فاصله شما از مبدأتون و زمانتون، میبینید فاصلتون 3616 متر، زمانتون 384 ثانیه. حالا چجوری مسیر رو برامون رسم بکنه؟ ما یه دونه لاین به برنامه‌مون اضافه میکنیم که لاین رو داریم. همین لاین رو به برنامه‌مون اضافه میکنیم فرضاً. این لاینمون اگر یادتون باشه یک قسمتی داشت به نام point from string که گفتیم میاد خط به خط و نقطه به نقطه برامون تعیینش میکنه. ما همینجا توی گات دایرکشنمون میایم میگیم لاینمون خاصیت پوینتش برابر باشه با همین پوینتی که تو میدی و لاینمون هم فعلا ویزیبیلیتیش فالسه. ویزیبلش رو ترو کن. بعد از اینکه نقطه رو دادی ویزیبلش رو هم برامون ترو کن. مجدد بزنیم. نگاه کنید دقیقاً برامون رسم کرد. من یک کوچولو بذارید این لاینه رو ضخیم‌تر بکنم، بذارم مثلا 6. دوباره بیایم بذاریم. ما بگیم اینجا مسیر شروعمون، اینم تعیین مبدأ، اینجا هم مسیر مقصدمون، اینم تعیین مقصد. فاصله رو که میزنید میبینید دقیقاً توی خیابون به همون میگه این کوچه بنبسته، باید بیاید کوچه قبلی دور بزنید، بیاید تو خیابون اصلی میدون رو مثلا دور بزنید، بیاید از این میدون از این کوچه برسید به اینجا. درست شد؟ پس ما تونستیم بی دردسر در واقع مسیریابی رو هم متناسب با اون نیازی که داریم به تبع فراهم بکنیم. یعنی ما اگر دوباره روی هر مسیر دیگه ای من بیام اینو مجدد روی کوچه بنبست براتون بکشم، ببینید واقعا مسیردهیش کار میکنه. مثلا ما از توی این کوچه بنبست، این میشه مبدأمون، میخوایم بیایم توی همین کوچه روبروش مثلا اینو بگیریم بیایم توی مثلا این کوچه اینجا، درسته؟ هر دوتاش هم بنبسته. اگر تعیین مقصد رو بزنیم، فاصله رو هم بزنیم، عیناً برامون میاد این رو میکشه، میگه 1 کیلومتر راه دارید، 217 ثانیه زمان دارید، این کوچه بنبسته، باید برید دور بزنید، از اینجا بیایید، از اینجا بیایید، اینجا وارد بشید و دوباره بیاید داخل کوچه بنبست. پس به راحتی ما تونستیم بی دردسر مسیریابی رو هم انجام بدیم. بعد از این ماجرا شما طبعاً توی اتحادیه ها و غیره اگر نگاه بکنید یه نرخنامه ای دارید، بر اساس این دیستانس یا متراژ فاصله ای که بهتون میده دیگه اینها رو میتونید محاسبه بکنید، برآورد بکنید. مثلا هر متر مسیری که میره n تومن مثلا هزینه شه، طبیعتا این دیستانس باید ضرب در یه قیمتی بشه و مبلغ رو براتون محاسبه بکنه.
ما الان رو اون پروژه‌ای که اون روز بهتون نشون دادم، اشتباه باز کردم، بذارید اون پروژه هم باز بشه. ما رو اون پروژه دقیقاً بر اساس نرخ اتحادیه قیمت گذاری رو هم مشخص کردیم، یعنی عیناً روی همین میاد برامون بالواقع محاسبات این رو هم انجام میده. یعنی ما اینجا میایم تعیین مبدأ میکنیم، این هم تعیین مبدأمون، اینجا هم میایم مثلا تعیین مقصد میکنیم، این هم تعیین مقصدمون، این هم نمایش و تعیین مسیرمون که برامون مشخص میکنه از کجا باید بره، و محاسبه زمان و فاصله 11 دقیقه زمان داره، فاصله مبدأ تا مقصد 840 متر، 2172 تومان 4 ریال هم مثلا هزینه تونه. یا اگر دوباره بیایید همین رو توی یه جای دیگه یک مسیر طولانی تر هم محاسبه بکنید، به همین نحو طبیعتا براتون قابل حساب و کتاب شدن هست. یعنی ما اگر این مقصد رو بیایم طولانی تر در نظر بگیریم، بیایم توی مثلا این 100 متری یا این طرفتر بیایم اینجاها مثلا در نظر بگیریم، تعیین مسیر رو به مقصد و به قول نمایش مسیر رو بزنیم، دقیقا همین مسیر رو برامون رسم کرده. و محاسبه قیمت هم بزنید، به تبع با توجه به مسیر و مسافت رو میاد براتون میسنجه دیگه. محاسباتش یک دو تا محاسبات 2 تا 4 تای ریاضیه دیگه، دست خودتونه. این هم پس از موضوعی که ما چجوری بتونیم در واقع مسیریابی کامل رو انجام بدیم. اگر احیانا 1% API این سایت رو نیاز داشتید برای حالا مشتریاتون، چون قیمتاش قیمتای شاید توجیه شده ای نباشه، ما چون نمایندگی خود اپای بیلدر رو داریم، یعنی نه به صورت نمایندگی، در واقع اجازه فروش لایسنس رسمی شد داریم، به صورت کدای تخفیفی میتونیم براتون ارزونتر از اون چیزی که توی سایت نوشته شده خریداری بکنیم. اگر یه زمانی حالا نیاز بود اطلاع بدید توی تلگرام، اون کار رو هم انجام بدید. این هم از این ماجرا. جلسه امروز رو میخوایم بریم سراغ موضوع بازی سازی، موضوع نقاشی و گرافیک. ما یک قسمتی رو داریم به نام دراوینگ اند انیمیشن. 4 تا ابزار رسمی و اصلی داره برامون. یه ابزار هست به نام کنواس، یک محیطی رو توی گوشی برامون فراهم میکنه. ما اگر ویدیو این رو بذاریم فیل پرنت و هیتش رو مثلا بذاریم 80% صفحه رو بپوشونه، یک محیط مجزایی توی صفحه برای ما فراهم میکنه. من یه بک‌گراند بهش بدم که دیده بشه قشنگ. این محیط مجزایی که اینجا برامون فراهم میشه، امکان درگ کردن اشیا، تصاویر، رسم تصاویر و امثال هم رو براتون فراهم میکنه. یعنی قابلیت درگ کردن براتون ایجاد میشه، قابلیت بازی سازی براتون ایجاد میشه و به راحتی کارای طراحی، ویرایش تصاویر و غیره رو هم میتونید انجام بدید. ما تایم اول رو بیایم بذاریم روی بخش طراحیش و انشالله تایم دوم رو میریم برای بازی سازی و یکی دو تا بازی رو با همدیگه، بازی 2 بعدی رو با همدیگه میسازیم. توی بخش کنواسمون ما اگر بالفرض یک ابزار دوربین بیایم توی گوشیمون بذاریم، توی اپلیکیشنمون قرار بدیم، یا ابزار کامرا بذاریم، بعد از این که میایم تیک پیکچر رو توی در واقع برنامه‌مون انجام میدیم، ما می اومدیم میگفتیم این دکمه‌مون که میخواد تیک پیکچر بکنه طبیعتا دوربین رو برامون باز بکنه و یک عکس بگیره و بعد از این افتر پیکچر ایمیجمون رو می اومدیم قبلا میذاشتیم روی یک کامپوننت ایمیج و دیگه ادیتی روش نداشتیم. اینجا میتونیم بیایم بذاریم بگیم این کنواسمون بک‌گراندش گزینه بک‌گراند ایمیج داره،
بک‌گراند ایمیجش باشه این ایمیجی که ما تعیین میکنیم. یعنی اگر تیک پیکچر رو بزنیم، دوربینمون فرضاً باز بشه و یه عکسی رو ما مثلا بگیریم، این عکس به عنوان پس زمینه این کنواس توی برنامه‌مون استفاده میشه. حالا این چه کاربردی داره؟ شما فرض کنید این مثلا صورت یه آدم باشه. ما توی کنواس از این به بعد قابلیت رسم داریم. اگر نگاه بکنید توی کنواس رو، گزینه‌هایی داریم برای رسم کمان، رسم دایره، رسم خط، رسم نمیدونم نقطه، رسم چند ضلعی، رسم شیپ ها، رسم متن ها، متن های زاویه دار و غیره و ذالک. ما اگر کنواس رو به صورت دیفالت یک مربع در نظر بگیریم، مثل همین مربعی که من الان دارم توش کدامو می نویسم، اگر یه چیز اینجوری در نظرش بگیریم، به صورت نرمال به هر نقطه اینها یه پیکسل یا یک واحد گفته میشه دیگه. در طول محور در واقع x و y مون ما میتونیم مختصات بدیم و جابجا بشیم. روی خود کنواس هم همون مختصات قابل ارائه برای ما هست. یعنی ما اگر روی کنواسمون روی خصیصه مثلا درگت، یا بذارید اول سبکترش رو کار بکنیم بعد بریم روی درگت. اگر روی کنواسمون خصیصه تاچت رو در نظر بگیریم، یه گزینه داره به نام X، یه گزینه داره به نام Y و روی همین اگر ما فرضاً بیایم دراپ سیرکل رو در نظر بگیریم، یه گزینه ازمون میخواد به نام X، یه گزینه هم ازمون میخواد به نام Y، به علاوه شعاع این دایره‌ای که قراره برامون رسم بکنه. میگه شعاع دایره‌مون چقدر باشه که ما باید بر اساس طبیعتاً پیکسل این رو معرفی بکنیم. ما شعاع رو هم مثلا میایم میگیم بالفرض 50. حالا هر جایی که روی این صفحه من کلیک بکنم یک دایره برام رسم میشه. درسته؟ یه گزینه هم داره به نام فیل. اگر این رو فالس کنم یه دایره تو خالی برام رسم میکنه. میبینید دایره تو خالی شد دیگه. همچنین ما کنار این یک گزینه‌ای داریم که میتونیم رنگ به قولی این شیپ ها و متونی که رسم میکنیم رو هم تنظیم بکنیم. یعنی بی دردسر بیایم بگیم رنگ رسم شدنمون، حالا چه میخواد خط باشه، چه نقطه باشه، چه هر چیزی که باشه، اون رنگه بیاد یه رنگ مورد نظر ما باشه. مثلا پینت کالر رو بیایم قبل از رسم دایرمون از توی کالرزامون بیایم بذاریم مثلا قرمز باشه. از این به بعد اینم من تو پر بذارم، اینم یکم کوچیک بکنم سریع صفحمون پر نشه. از این به بعد هر چی که برامون رسم بکنه به تب قرمز هست. یا اگر ما فرضاً به صورت نقطه‌ای این ماجرا رو کار کردیم، ما اگر دراپ پوینت رو در نظر بگیریم داخل همین کنواس، به جای دراپ سیرکل دراپ پوینت رو هم داریم. ما اگر دراپ پوینت رو هم در نظر بگیریم میتونه همزمان برامون مثلا به جای دایره یه نقطه برامون رسم بکنه. حالا نقطهش توی این صفحه شاید خیلی ریز باشه شما نتونید ببینید، ولی یه نقاط ریزی رو برامون توی این شروع میکنه به رسم کردن که این نقاط باز سایز قطر نقاطش برامون قابل تنظیمه. یعنی میتونیم بگیم لاین ویتش قبل از این که رسم بکنه مثلا لاین ویت این رو بیایم قرار بدیم برابر با بالفرض 10. از این به بعد نقاطی که رسم میکنه میبینید نقطه بزرگتری شد. من دارم کلیک میکنم و راه میرم همین شکلی. یا اگر ما این رو یک کمی بخوایم پیشرفته تر بکنیم
اینه که فقط زمانی که کلیک میکنیم نیاد رسم بکنه. من میخوام درگ کنم اینجا نقاشی کنم، همین شکلی بکشم. اگر این کارو خواستیم بکنیم میتونیم توی ابزار کنواسمون خاصیت درگت رو داره. بیایم بگیم توی درگدمون اینجا بیا اینها رو قرار بده و به جای x و y مون current x و y رو تنظیم بکن. از این به بعد متناسب با اینکه من این رو راه میبرم میبینید یک خط برام طبیعتا رسم میکنه بی دردسر. پس من تونستم یک نقطه ای رو در واقع رسم بکنم و اینو تبدیل بکنم انگار به یک خط و هر جای صفحه‌ام خواستم این رو به تب رسم بکنم. یا فرضاً اگر بخوایم یه خط مستقیم رو رسم بکنیم میتونیم خیلی راحت بیایم توی دو تا خاصیت مثلا تاچ آپ و تاچ داون کنواسمون این قضیه رو سوار کنیم. اون تاچ آپ، این هم تاچ داون. اینها رو من پاک کنم، قاطی نکنیم با هم. ما میخوایم یه مدلی کد رو بزنیم که اولین نقطه‌ای که موسمون رو نگه میداریم این خطمون شروع کنه به رسم شدن تا جایی که موس رو ول میکنیم. یعنی توی تاچ داونمون یه x و y نیاز داریم که نقطه شروع هست، توی تاچ آپمون هم یه x و y نیاز داریم که نقطه پایانمون هست. پس میایم توی کنواسمون یه دراو لاین میذاریم، این سری توی بخش تاچ آپ میذاریم دراو لاینمون انجام بشه. قبل از اون میایم دو تا وریبل تعریف میکنیم. یه وریبلمون اسمش هست مثلا x1، مقدارش هم هست 0. یه وریبلمون هم اسمش هست مثلا y1، اونم مقدارش هست 0. میگیم زمانی که ما تاچ داون کردیم این x1 مون برابر باشه با نقطه xی که توی تاچ داون انجام میشه و همچنین نقطه y1 مون برابر باشه با نقطه طبیعتاً y. بعد از این ما به تبع نیاز داریم به این نقطه که نقطه پایانی رو هم داشته باشیم. زمان تاچ آپ نقطه پایانیمون هم این دوتا x y دومه. پس 4 تا نقطه رو داریم. x1 و y1 مون از زمان تاچ داون گرفته میشه، x و y مون از زمان تاچ آپ گرفته میشه. پس این شکلی ما اگر اینجا کلیک کنیم بیایم اینجا ولش کنیم یه خط برامون این شکلی رسم میکنه، یا اینجا کلیک کنیم نگه داریم بیایم اینجا ولش کنیم یه خط طبیعتاً برامون به مدل های مختلف رسم میکنه. این شد پس روشی که ما بتونیم اینجا ترسیمات مختلفی توی برنامه‌مون داشته باشیم. حالا اگر ما یک مقداری بخوایم این رو پیشرفته تر بکنیم اینه که بیایم یه چیزی مثل حالا تقریبا مثل پینت شبیه سازی بکنیم. به چه مدلی؟ فرض کنید ما اولین چیزی که نیاز داریم یک رنگ. اول کاربرمون بیاد رنگ رو تنظیم بکنه. پس میایم اولین کاری که میکنیم توی لیاتمون یه تیبل لیات اضافه میکنیم. این بالا مثلا میگیم این لیاتمون مثلا 2 تا ستون داشته باشه با 2 تا ردیف، ویدش هم باشه 100%. توی ردیف اولش ما بیایم یه دونه دیگه لیات بذاریم. توی ردیف اولش میخوایم اسلایدرها رو قرار بدیم. یه دونه لیات دیگه بیایم بذاریم از همین دوباره تیبل که این لیات دوممون یک دونه ستون داشته باشه در 3 تا ردیف.
توی اینم بیایم 3 تا اسلایدر بذاریم. این یه اسلایدر، این 2 تا، این هم 3 تا. این مطابق همون چیزی که ما قبلا کار میکردیم، مین ولیو و مکس ولیوش طبیعتا باشه 0 و 255 و رنگش هم مثلا باشه قرمز برای ردمون. این یکیمون هم 0 و 255، این هم 0 و این هم سبز و این هم مجددا 0 و 255 و این هم آبی. این شد ترکیب رنگمون به تب. درست تا اینجا؟ همینا رو مرحله به مرحله بریم جلو تا برسیم به انتها. اینم بیام ویدش رو بذارم مثلا 50% صفحه رو بگیره، اینم 50%، این هم 50% و این هم 50%. درست تا اینجا؟ میایم یک دونه مثلا لیبل هم این جلوش میذاریم، اینجا اسمش رو میذاریم مثلا selected color که هر تغییر رنگی اتفاق افتاد توی بک‌گراند این اتفاق بیفته. میایم توی بخش بلاکمون دیگه. من سریع اینا رو دوستان میرم با توجه به اینکه قبلا گفتیم دیگه وقت چندانی نگیریم. پوزیشن چنج همشون میایم یک لیست تعریف میکنیم برای رنگمون. اینم میذاریم مثلا مای کالر و سردیفه مقدار اولیه‌ش هم باشه برای همشون 0. این هم از توی هر تام پوزیشنی که اتفاق میفته ما این رو میگیریم، میگیم این لیستمون، این لیست بالامون که اسمش مای کالر هست، توی اولیمون که آر هست طبیعتاً select همین رو بیایم بذاریم یا ریپلیس بذاریم، ریپلیس راحت تره. ریپلیس رو بذاریم که با یک ابزار دیگه هم کار کرده باشه. ریپلیس لیست آیتم رو میخوایم از مای کالر اندیس شماره 1 به تب و مقدارش باشه تام پوزیشن. این برای اسلایدر 1، این برای اسلایدر 2 مون، اینم میشه 2 و اینم برای اسلایدر 3 مون که بشه 3. تا اینجا با تکون دادن اینها رنگ رو ما ست کردیم و فقط یک چیز کوچولوی دیگه داریم که رنگ رو ببینیم. بیایم بگیم این لیبلمون دات بک‌گراند کالر هم مساوی باشه با اینم کالرزمون میک کالرز و به جای این اگر قبول بکنه بیایم این رو بذاریم. فکر میکنم کار کنه. آره با همین کار میکنه و این رو بیایم داپلیکیت بکنیم توی دوتای دیگه هم به تب قرار بدیم. پس تا اینجا اسلایدر رنگمون انجام شد و درسته. اوکی، این تا اینجا. بیایم سراغ چرا دیگه اعمال نشد.
ده. بذارید ما به همین مدلی که گذاشته بذاریم، شاید یه کمی قراقاتیه باز. اینم لیست select list item، اینم my color و اندیس 1، بعدیمون اندیس 2 و بعدیمون اندیس 3. یعنی چی؟ حالا ما رو میخواد اذیت بکنه، میشه اینجوری دیگه. ما گفتیم سریعتر با لیست بذاریم، بذارید متغیر بذاریم، حالا که نمیذاره این کارو بکنی. اینم رد، اینم گرین و بلو. این از این و چقدر علکی علافمون کرد. ردمون هم مساوی تام پوزیشن، این هم گرینمون مساوی تام پوزیشن دوباره و بلومون هم مساوی تام پوزیشن. خب توی این هم بیایم بذاریم رد، گرین و بلو. این هم دوپلیکیت برای بقیه. من یه چیزم اصلا دقت نکردم ببینم عددهای اسلایدرها رو درست گذاشته بودیم یا نه، ولی این قرمز، اینم سبز، اینم آبی. صفر 255، اینم 1 و 255. من چپه گذاشتم دوستان، مکس ولیو رو گذاشتم 1، اینو چپه گذاشتم، برای همین کار نمیکرد، اگر نه اون اولیه هم کار میکرد. مین ولیو رو گذاشته بودم 255، جا به جا بود، برای همین بود. اینم 0، اینم رنگ قرمز و زرد و سبز و اینم آبیمون. خب رنگمون که تا اینجا درست شد. پس ما توی رنگ راحت ترین چیزی که میتونیم رنگ پینت کالرمون رو بگیریم از لیبل دات بک‌گراند کالره. این شد از بخش رنگمون. درست؟ دیگه چی نیاز داریم؟ یه دونه قطر خطا رو نیاز داریم. این افتر پیکینگ و اینامون هم فرض میکنیم اصلا فعلا نباشه. یه قطر خطامون رو نیاز داریم. بیایم یه دونه دوباره اسلایدر بذاریم اینجا، مثلا مکس ولیوش رو بذاریم 15، مین ولیوش هم باشه 1، تام پوزیشنمون هم باشه فعلا همون 1، و این رو بذاریم از این به بعد برای تعیین کردن قطر خطمون. یعنی توی اسلایدر 4مون بیایم بگیم هر زمان تو جابجا شدی این متغیر مثلا لاین آندرلاین
ویدمون باشه قطر در واقع یا این عدد دریافت شده از این فعلا به صورت دیفالت هست 1 و قطر طبیعتا خطمون هم یعنی لاین ویدمون برابر باشه با این تام پوزیشن. یعنی قطر خطا رو هم پس با این اسلایدر ما تونستیم بی دردسر تنظیم بکنیم. من یه دونه یا دو دونه از اینا رو براتون رسم میکنم دیگه، بیشتر به قولی وقت رو این ماجرا نذاریم، بریم سریع مبحث بعدی دیگه. بقیه رسمامون تقریبا شکل همدیگه است. ما اگر این رو به این شکل در نظر بگیریم میتونیم زمانی که فرضاً تاچ آپ شد برای خطه بیایم همینجا قبل از این که خط رو رسم بکنه بگیم کنواسمون خاصیت عرض به حضورتون پینت کالرش برابر باشه با چی؟ طبعا این لیبل دات بکگراند کالر دیگه ما یه بار اینجا ست کردیم براش. یعنی اگه رنگ بکگراند کالر لیبل رو هم بگیریم عین اینه که اومدیم این میک کالر رو زدیم، فرقی با هم نمیکنه. حالا هر دوتاش هم میتونید استفاده کنید، ما ساده تره رو میذاریم، میگیم لیبل یکمون دات بکگراند کالر، اینم بکگراند کالر، و از اون طرف کنواسمون دات لاین ویدمون برابر باشه با این متغیری که ساختیم. طبیعتا اسم متغیرمون بود لاین وید، اینم برای این. یعنی ما اگر اینجا الان به صورت دیفالت بیایم یه خطی رسم بکنیم این خطمونه، با توجه به ابعادی که دادیم مشکی هست و قطر 1. قطر رو بیایم بیشتر کنیم، اینم با قطر بیشتر. رنگ رو بیایم تغییر بدیم، اینم با رنگ جدیدمون. هر دوتاش رو اگر تغییر بدیم به تبع با رنگ و قطر جدید برامون رسم میکنه. یعنی با توجه به حالا ابزارهایی که ما اینجا استفاده میکنیم خیلی راحت میتونید ترسیم این شکلی رو برای خودتون داشته باشید. حالا فرضاً اگر ما یک کوچولوی دیگه بخوایم این رو پیشرفته بکنیم، من بیام هیت این رو بذارم 60% که دکمه‌ای زیرش دیده شه. مثلا این رو بذارم اسمش رو بذارم فرضاً دراو یا بذارم رسم خط. یه باتن دیگه هم اضافه کنم، اینو بذارم مثلا رسم نقطه، یا یه دونه دیگه هم کنار همین اضافه کنم، اینو بعد ادامه میدیم مثلا رسم متن. ما اینجا به تبع توی تاچ آپ قرار تمام این کارها اتفاق بیفتن دیگه، یا روی درگ کردن ها. پس یه متغیر میایم براشون تعریف میکنیم اول کار که اصلا چی رسم بکنه. بیایم اسم متغیرمون رو بذاریم مثلا دراو چی، اسمش رو اینجوری بذاریم و مقدارش هم باشه فعلا 0. توی تاچ آپمون اولین چیزی که داریم اینجا رسم خط دیگه. پس توی باتن یکمون میگیم دراو چی باشه لاین یعنی 1. دومیمون رسم نقطه است، سومیمون هم رسم متن. پس میایم روی دکمه یکمون ایونت کلیکش می نویسیم دراو چی برابر باشه با مثلا 1 یا خط. حالا دیگه این دست خودتونه چجوری بخواید شرطا رو بذارید. باتن دومون که نقطه هست میذارمش 2 و باتن 3 مون که رسم تکست هست رو میذارم 3. حالا توی تاچ آپمون من عمدنم نقطه و خط رو گفتم چون هر کدومش روی یک حالت میکشه دیگه. خط باید با تاچ آپ تاچ داون باشه، نقطه باید توی ایونت درگد اتفاق بیفته همونجوری که اون موقعی کشیدیم. پس میایم میگیم
اینجا یه ایف میذاریم قبل از این رسممون، اینجا یا حالا اینجا فرقی نمیکنه. میایم میگیم اگر این درافچیمون برابر بود با 1، این درافچی اگر برابر بود با 1، یعنی من رسم خط رو گفتم، پس خط رسم کن. اینا رو میندازم توی ایفم. باز میایم توی طبیعتا کنواسمون ایونت درگت. توی درگت هم ما همین خصایص رو پینت کالر و بالواقع لاین ویت رو داریم. این دوتا که سر جاشونه، فقط قراره برامون دراف پینت کنه دیگه. اینم دراف پوینت. یه ایکس و ایگرگ برامون میخواد. ایکس و ایگرگش رو هم میذاریم مثلا کارنت ایکس و کارنت ایگرگ. و طبیعتا اینجا هم مجددا یه ایف میذاریم، میگیم اگر این دراف چیمون برابر بود با نقطمون میشد 2، اگر برابر با 2 بود نقطه رسم کن. و همچنین توی تاچ آپمون برای رسم متن ادامه این، ما این دوتا رو بیایم بذاریم قبل ایفه، چون در هر صورت دیگه به تب رنگ و اینا قرار تغییر بکنه دیگه، فرقی نمیکنه برامون. میایم ادامه همین یه السیف هم میذاریم، میگیم اگر دوباره این دراف چیمون برابر بود با 3، یعنی میخواید برامون یه متنی رو بنویسه دیگه. پس کنواسمون دات دراف تکست توی نقطه ایکس و ایگرگ فعلی، همین تاچ آپی که اتفاق افتاده، اینم ایگرگ، یه متنی رو برامون بزنه دیگه، حالا هر متنی میخواد باشه. این نوتیفایرهایی که ما توضیح دادیم ورود متن رو اگر خاطرتون باشه داشت. ما میتونیم اینجا روی دکمه 3 مون وقتی رسم متن رو میزنیم یه دونه نوتیفیکیشن بدیم، بگیم یه متنی رو بنویس، همون متن رو بیاد اینجا برامون بنویسه. میبینید الان من رسم متن رو زدم، میخوام با رنگ قرمز اینجا بنویسه احمد رحیمی. حالا رسم خط رو زدم با رنگ قرمز قطر بزرگتر، یه خط میخوام اینجا بذاره، یکی اینجا، یکی اینجا، یکی هم اینجا. و رسم نقطه رو میخوام بزنم با مثلا رنگ نارنجی، اینم رسم نقطه. درست شد؟ پس ما بی دردسر تونستیم یک برنامه پینت رو شبیه سازی بکنیم. حالا با توجه به اون چیزی که میگم، امکاناتی که خودتون مد نظرتون هست دیگه، ما اگه بخوایم تمام امکانات رو بذاریم کل جلسه امروز رو باید اختصاص بدیم به همین ماجرا. بقیه امکاناتی که برای رسم خطوط بهمون میده دیگه مشخصه چیه. این از این ماجرا. در نهایت امر ما 2 تا راهکار برای ذخیره این عکس داریم. ما فرض میکنیم با دوربینمون اومدیم عکس گرفتیم، این عکس رو هم ادیت کردیم، حالا میخوایم سیوش بکنیم. 2 مدل میتونیم این دیتا رو سیو بکنیم. یه دکمه دیگه من اگر این پایین بذارم، بذارید یک لیوت اول بذارم که یه مقداری فاصلمون کمتر بشه. این یه ردیف در 3 ستون، این رسم خط و اینامون بیاد توی همین. یه دونه هم دکمه این پایین بذاریم، مثلا باشه
ذخیره سازیمون دو نوع امکان پذیره. یا ما میخوایم این ذخیره سازیمون یک فایل عکس باشه، پس میایم توی باتن 4مون ایونت کلیکش می نویسیم کنواسمون دات سیو فایل. عذر میخوام مجددا میگم، اگر بخوایم این به صورت فایل ذخیره بشه، یک گزینه ای داریم اینجا توی استوریج به نام فایل. این فایل رو میندازیم وسط صفحمون و میایم اینجا میگیم این فایلمون گزینه سیو فایل رو داره. حالا به هر مدلی که خواستیم استفاده بکنیم، ما چون هنوز به فایل نرسیدیم کامل بهتون این رو توضیح ندادیم. به فایل هم موقع استوریجا میرسیم. یا به صورت فایل اینو ذخیره میکنیم یا اطلاعات داخل کنواسمون رو توی یک تاینی دی بی ذخیره میکنیم. یعنی میایم توی استوریجمون یه تاینی دی بی میذاریم، حالا میگیم این تاینی دی بی مون دات استور ولیو تگش هر چی که هست محتواش این چیزی که ما ذخیره کردیم باشه. تگش هر چی که خودتون دوست داریم، مثلا بذارید مای پیک، اینم مای پیک. از این به بعد سری بعدی که خواستین این کنواس رو یا این عکس رو لود بکنید، میتونید بی دردسر بگید کنواسمون دات بکگراند ایمیج مساوی تاینی دی بی مون دات گت ولیو تگمون هم مای پیک. اوکی شد. این هم پس روش ذخیره سازی روی تاینی دی بی، روش ذخیره سازی روی فایل رو هم میگم. این شد یه روشمون. تا اینجا اگر سوالی هست بفرمایید. حالا فرض رو بر این میذاریم که ما به یک عکسی در نهایت رسیدیم، یا اصلا یه نرم افزاری میخوایم این چیزی که دارم توضیح میدم تلفیقی با همین کنواس هم میشه استفاده شه، مجزا هم میشه استفاده شه. یه کامپوننتی داریم به نام ایمیج ادیتور. اگر این رو به برنامه‌تون اضافه بکنید ویویی نداره، فقط یه اسم فایل دراش در نظر میگیره. این میشه مربوط به ذخیره سازی این فایل هایی که میخواید باش کار بکنید. روی استوریج روت در واقع اینترنال استوریجتون میاد این فایل رو با همین اسم ذخیره میکنه. حالا شما هر اسمی که دوست دارید اینجا براش میتونید در نظر بگیرید. چه امکاناتی براتون میذاره؟ اگر بیاید توی ایمیج ادیتور نگاه بکنید، مثلا بلور افکت رو داره که میاد عکس رو براتون محو میکنه، یا بالفرض میگم یکی یکی باید نگاه کنید. فلیپ پیکچر رو داره، میاد براتون عکس رو میچرخونه، یا گری اسکیل افکت رو داره، میاد عکس رو سیاه‌سفید میکنه، یا نمیدونم روتیشن رو داره، میتونید درجه بهش بدید و براتون بچرخونه. یعنی این شکلی ایمیجش هم بیاد بگید مثلا کنواسمون دات بکگراند ایمیج، یا اگر ایمیج استفاده کردید به تب خود ایمیج دیگریسش هم میشه طبیعتا زاویه چرخشمون دیگه بین 0 تا 360. اینم مثلا 360. این شکلی براتون این ران میکنه. پس یه سری خصایص گرافیکی هم ما میتونیم داخل در واقع اپلیکیشنمون استفاده بکنیم. یا یه عکسی رو داریم میخوایم یه واترمارکی بهش اضافه بشه و غیره و ذالک. براتون قابل استفاده به این روش پس هست. بی دردسر میتونید همون عکس رو هم ادیت بکنید، هم یه سری تغییرات
جانبی در واقع روش اعمال بکنید. این شد بخش نقاشی یا پینتینگ کنواس. اگر سوالی هست بفرمایید، اگر نه بریم روی مبحث انیمیشن. سوال؟ ما دیروز کلاک رو معرفی کردیم و گفتیم یه سری دستورات رو برامون به صورت اتومات اجرا میکنن و قابلیت تولید انیمیشن رو هم برامون دارن. ما توی کنواس غیر از رسم اشکالمون محیطی رو داریم که طبعا میتونید داخلش انیمیشن هایی رو با توجه به یه سری آبجکت ایجاد بکنیم. الان عکس اد کردیم دیگه. سوال داره این؟ ما عکس اومدیم از دوربین اد کردیم. شما همینجوری که میتونی از ایمیج پیکرت بیای از گالری عکس بگیری، از دوربین هم طبیعتا میتونی بذاری دیگه. توی این میای بک‌گراند ایمیج میذاری، حالا اون ایمیج رو تغییر میدید. این شکلی میتونید عکس اد بکنید. ما توی کنواسمون 2 تا ابزار داریم. یک ابزار بال هست، یک ابزار ایمیج اسپرایت. این دوتا از دید خصایص با همدیگه عیناً یکی هستن. چه تفاوتی با هم دارن؟ بال همونجوری که از اسمش پیداست یک دایره میاد وسط صفحه میذاره که شما از طریق رادیوس میتونید قطر این دایره رو تنظیم بکنید. خب و ایمیج اسپرایت میاد به جای اون دایره، من دوست دارم یه عکسی توی صفحم باشه، نمیخوام یه دایره باشه، پس میاد این عکس رو در واقع یه عکس رو از روی سیستمتون انتخاب میکنید. اون عکس از این به بعد توی صفحتون فرضاً میاد و میچرخه. مثلا ما بیایم یه عکس این شکلی اگر قرار بدیم، از این به بعد این عکسمون میاد این رو توی صفحه میتونیم جا به جا بکنیم. میبینید؟ یعنی همون بال هست ولی ما تونستیم کاستومایزش بکنیم. حالا اگر این رو ما بیایم مثلا طول و عرض بهش بدیم، مثلا 150 پیکسل در 150 پیکسل، به تب کوچیکتر شده و راحتتر قابلیت دسترسی بهش داریم، یا 50 پیکسل در 50 پیکسل. این شد پس تفاوت عمده و اصلی ایمیج اسپرایت و بال. ما الان یک دونه از اینا رو توضیح میدیم، بعد از اون میریم سراغ حالا اینکه چه امکاناتی میتونیم از ترکیب این دوتا با هم بگیریم. بیایم روی بال. این ایمیج اسپرایت رو من فعلا دیلیت بکنم. این بال همونجوری که گفتم خاصیت X و Y داره و توی صفحه قابل جابجایی هست. یعنی ما اگر بالفرض 4 تا دکمه توی صفحمون بذاریم، من یه لیوت توی صفحه باز بذارم، یک لیوت مثلا 4 ستونه در یک ردیفه، یه باتن داریم این طرف اسمشو بذاریم مثلا left، یه باتن دیگه بذاریم باشه مثلا up، یه باتن بذاریم مثلا down و یه باتن هم بذاریم right.
اینم رایت. میخوایم اینها رو بیایم توی صفحهمون حرکت بدیم. با زدن این دکمه ها به تب بیام این توپه رو توی صفحهمون جابجا بکنیم. من اینم یک لحظه فقط تنظیم بکنم درست توی صفحه چیده بشن که توی صفحهمون وجهه بدی رو نگیره. اینم 25%، اینم 25 و اینم 25. خب بیایم توی بخش بلاکمون. دکمه اولمون باتن 1 میزنیم. این بالمون یه گزینه داره، یه خصیصه داره به نام X، یه خصیصه داره به نام Y. خصیصه Xش رو بیایم منهای مثلا هر بار خودش رو منهای مثلا 3 بکنیم. اینو بذاریم اینجا. اینم بال دات X، اینم منهای 3. ما اگر لفت رو بزنیم هر سری میبینید میاد سمت چپ. برای طبیعتا داونمون هم یعنی باتن 3 مون میتونیم بگیم ایگرگمون خود ایگرگ منهای 3 بشه، یعنی داون رو هم که زدیم به سمت بالا میره. خب پس آپمون رو بذاریم، میشه باتن 2. اینم میره بالا، این میره چپ و باتنای دیگه‌مون رو هم اضافه بکنیم. باتن 3 مون باید به علاوه بشه و طبیعتا باتن 4 مون Xش به علاوه بشه. درست تا اینجا. پس ما با این تونستیم بدیمش راست، پایین، بالا و چپ. حالا همزمان با این ماجرایی که ما میتونیم با دکمه ها این رو تکون بدیم، خود این دایره رو هم یا خود این بال و ایمیج اسپرایت هم خاصیت درگ دارن. میتونیم خود این رو بگیریم و بکشیم این طرف اون طرف. بیایم بگیم بالمون خصیصه درگدش بیاد خودشو، خود بال دات X رو قرار بده با کارنت X. اینها هم دوستان اینجا نوشته از اسمشون مشخصه. درگت یعنی استارت X و Y، یعنی زمانی که ما این رو میگیریم همین نقطه‌ای که گرفتیم توی استارت X و Y میمونه. کارنت X و Y یعنی هر جایی که داریم راه میبریمش همون نقطه‌ای که داریم راه میبریم به قول مختصاتش هست. previous X و Y یک نقطه قبل از نقطه فعلی هست. ما چیزایی که کار داریم فعلا روی کارنت هست، ولی اونها رو هم طبیعتا باید بدونید که حالا شاید روی بعضی از پروژه ها به دردتون بخوره. اینم کارنت X و کارنت Y. یه خصیصه دیگه دوستان داره به نام Z. ما گاهی اوقات اول این رو ببینید درگش هم فعال شد، یعنی ما این توپ رو میتونیم با موس هم بگیریم جابجاش بکنیم. پس این مدل کارها توی کنواس توی اپ اینونتر قابل اجرا است. توی خود اندروید استودیو هم مشابه این رو داریم. چی میخواستم بگم بهتون؟ یک خصیصه داشت به نام Z. اگر اینجا نگاه بکنید یه خصیصه هم به نام Z داشتیم. Z چیه؟ ما از این بالها و ایمیج اسپرایت ها میتونیم چندین و چند تا داخل صفحه داشته باشیم.
مثلا این رو من بیام قرمز بکنم و قطرش رو هم بذارم مثلا 20. این خصیصه Z که همینجا هم قابل تنظیمه، زاویه نمایش اینها نسبت به همه. نگاه کنید، من اگر این مشکیه رو ببرم زیر این، زیر قرمز است دیگه دیده نمیشه. ولی اگر بیام زد مشکیه رو به جای 1 بذارم 2، به طبع از این به بعد اگر بیام درگش بکنم روی این هست، روی این قرمزه هست. پس ترتیب اولویت نمایشی به صورت لایه‌ای هست و هر چقدر مقدار زد بیشتر باشه طبیعتاً این لایه جلوتر نمایش داده میشه. این هم شد تا اینجا پس درگمون. درسته؟ تا اینجا اگر سوالی هست بفرمایید. حالا ما فرض بکنیم مثلا میخوایم یه بازی بسازیم، این دایره قرمزه به صورت رندوم بیاد توی صفحمون جابجا بشه. خب به صورت رندوم اینجوری نقطه‌ای جابجا بشه. ما با این دکمه هامون یا به صورت درگ اینو بگیریم، هر بار زدیم به این قرمزه یه امتیاز بهمون بده. یه بازی خیلی ساده است فعلا. پس کاری که میخوایم بکنیم اینه که این رندوم توی صفحه تکون بخوره دیگه. یعنی یک سری دستور رو میخوایم در بازه های زمانی تکرار بکنیم. پس میایم توی سنسورامون یک کلاک به برنامه‌مون اضافه میکنیم. میگیم این کلاکمون هر 2 ثانیه، هر 2000 میلی ثانیه یک بار انجام بشه. و چه کار انجام بده؟ ما طول و عرض این وید برامون، طول و عرض در واقع اسکرین رو که حالا هم قبلا گفتیم هم بعداً توی رسپانسیوا کامل ترش رو میگیم، یا طول و عرض خود کنواس رو نیاز داریم. میخوایم توی کلاکمون بیایم بگیم هر بار این کلاک اجرا خواست بشه طبعاً بال دومون که این قرمزه هست نقطه X و Y قراره یه نقطه جدید باشه. ما توی بخش متمتیکالمون که اعداد بودن یه گزینه داریم رندوم اینتجر فرام، یه عددی تا عددی. میایم میگیم یه رندوم اینتجر فرام برامون بذاره از 1 مثلا تا چند، تا بالفرض این کنواسمون دات مثلا وید و ایگرگمون هم بال 2 دات ایگرگمون هم 1 تا هیت. همین الان داره اجرا میشه. میبینید این توپه به صورت رندوم داره توی صفحمون هر 2 ثانیه یک بار تکون میخوره. درسته تا اینجا؟ حالا گفتم شما اگر این رو به جای بال ایمیج اسپرایت هم در نظر بگیرید همونه ها. این رو توی ذهنتون باشه. من این رو اصلا بیام ایمیج اسپرایت بذارم. میخوام این تصور اشتباه براتون به وجود نیاد که اینا با هم دیگه فرق دارن. این دوتا یکی هن. بیایم بگیم به جای بالمون ایمیج اسپرایتمون رندوم به چرخه. پس ایمیج اسپرایتمون دات x برابر باشه با رندوم این و ایمیج اسپرایتمون دات ایگرگمون برابر باشه با رندوم هیت. به جای بالمون ایمیج اسپرایتمون تکون بخوره تیکه تیکه. درسته؟ این هم ایمیج اسپرایته داره جابجا میشه. پس این بال اضافیمون رو هم پاک کنیم. حالا باید به جایی برسیم که هر زمان این دوتا
به همدیگه خوردن یک امتیازی بده. دقیقاً مثل بازی همون گویه که بهتون گفتم، عیناً مثل همونه. حالا یه مدل دیگهش رو ما داریم کار میکنیم. یعنی شما اگر بیایید همین رو، من اومدم با درگ و به قولی نقاط جابجا کردم، شما بیایید با سنسور اکسلریشن و سنسور ژیروسکوپ، سنسور اورینتیشن بذارید. یعنی بگید هر زمان مثلا رول اورینتیشنمون مثبت بود، تو بیا برو 3 تا اضافه شو. هر زمان منفی بود 3 تا کم شو. این قضیه براتون شدنی هست دیگه. این میشه سلیقه و طبعا اون چیزی که شما مد نظرتون هست برای بازی، هدفتون هست برای اجرای بازی. تا اینجا پس این اتفاق افتاد. موند فقط اینکه چجوری بفهمیم اینا به همدیگه برخورد کردن. من بیام یه لیبل توی صفحه‌ام بذارم، میخوام تعداد برخوردار این پایین تو این لیبله بنویسم. اولین چیزش هم باشه مثلا 0، اسکور اولیه‌مون باشه فرضاً 0. میام توی بخش بلاکم، شما چه کنواس رو نگاه بکنید رویداداش، چه بال رو نگاه بکنید و چه ایمیج اسپرایت، یه گزینه‌ای داره به نام کولیدد ویت. بقیه گزینه‌ها رو هم توضیح میدم، تا چاپ تاش داون و اینا که مشخصن. یه گزینه داره به نام کولیدد ویت. ما میخوایم بگیم بالمون هم همینو داره. میایم میگیم توی کولیدد ویت یعنی چی؟ یعنی زمانی که یک برخوردی با یک چیزی اتفاق افتاده. این آدر میشه همون چیزه. ما چون فعلا اینجا 2 تا نقطه داریم نمیخواد آدر رو چک بکنیم، ولی اگر 10 تا گزینه اینجا توی هم داشتیم باید میگفتیم فقط اگر به این خورد حتما این کار رو انجام بده. ما چون 2 تا گزینه داریم مهم نیست چک کنیم دیگه، پس میایم همینو بی دردسر میذاریم. میگیم هر بار کولیدد ویت اتفاق افتاد ما یک مثلا متغیری داریم به نام مای اسکور که مقدار اولیه‌اش هست 0. هر بار کولیدد ویت اتفاق افتاد مای اسکور رو یه دونه به خودش اضافه کن. پس مای اسکور مساوی مای اسکور به علاوه 1. و همچنین لیبل یکمون دات تکست برابر باشه با متن همین طبیعتاً مای اسکورمون. پس لیبل یکمون هم یه جوین تکست بذاریم، بیایم بگیم مثلا your score یا امتیاز شما 2 نقطه، اینم مای اسکور. از این به بعد هر زمان من این رو بگیرم بکوبونم به این شد 1 2 3 4 5 6 7 8. حالا من چون دارم درگ میکنم لوسه دیگه. اگر شما بیایید اینها رو در واقع با دکمه ها به هم دیگه ربط بدید یکم بازی سخت‌تر میشه، راحت‌تر به قولی این اتفاق براتون میفته. این هم شد قضیه کولیدد ویتمون. یه گزینه دیگه ای ما توی غیر از کولیدد ویت داریم. برای مواقعی هست که ما مثلا داریم این رو میزنیم به چپ و راست، میاد چپ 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 همینجور میاد تا به این گوشه بخوره، به این گوشه، یا این گوشه است یا این پایینه یا این ور یا بالا یا این قطب ها. یعنی 8 تا نقطه داریم که ممکنه این توپمون بهش برخورد بکنه. این برای چه مدل بازیاییه؟ مثل این بازی کرما هستن که میاد از اینجا میره بالا، وقتی رفت بالا از اینجا دوباره میاد پایین، از این پایین انگار دوباره در میاد، یا از اینجا که میدیمش به راست به انتها که میرسه دوباره از این ور در میاد.
برای این مدل کاراست. حالا اگر شما درگ هم انجام بدید به همین نحوه، از این ور بره بیرون از این ور در میاد. اینو چجوری ایجاد بکنیم؟ ما توی همین کنواس ها و همچنین توی بال ها و ایمیج اسپرایت یه گزینه داریم به نام اج ریچد. یعنی زمانی که این گوشه ها لمس شد، حالا هر گوشه ای، با این لمس ها یه مقداری به همون برمیگردونه که میشه این مقدار اج. من این مقدار رو توی لیبل بهتون نشون بدم. یه عددی هست بین 1 تا 8. ببینید عددش رو و طبیعتا متناسب با همون میتونید محاسبات رو انجام بدید دیگه. بگید اگر 1 بود یعنی به بالا خورده، اگر 2 بود و الی آخر. این بالا میشه 1، این پایین میشه -1. حالا این اعدادش باز فرق میکنه. پایین میشه -1، راستمون میشه 3، چپمون میشه -3. این گوشمون احتمالاً میشه ما باید این رو به جای 3 تا 3 تا پروندن یکی یکی میپروندیم که در واقع دقیق به همون بده. بذارید من اینو بذارم یکی یکی بره جلو، چون 3 تا 3 تا که میرسه ممکنه عیناً نقطه صفرمون اتفاق نیفته دیگه. فقط ما خواهیم عددش رو در واقع ببینیم. اینم لفت، این شد -3 و الی آخر. بگیرید همینجوری عددش رو دیگه. اگر از این بالا نگاه کنیم این میشه 1، 2، 3 و 4. پایین میشه -1، -2، -3، -4. اینجوری میتونیم در واقع محاسبه بکنیم به کجا خورده. مثلا من میخوام اگر به بالا خورد یعنی عدد 1 بود، بیاد از این پایین ادامه بده دیگه. درسته؟ میام میگم اگر توی همین خصیصه اج ریچدمون میام میگم اگر این بالمون به بالا خورد طبیعتا فلان کار رو انجام بده. پس اج ریچدم یا اجم اگر مقدارش برابر بود با 1، یعنی توپم این بالا خورده. پس ایگرگ این بالم رو یه دفعه بیار اینجا. درسته؟ میشه پس بال 1 دات ایگرگ برابر باشه با، حالا ما چون مختصات اینجا رو عددی نداریم میزنیم کنواسمون دات هیت، اون میشه همون نقطه دیگه. حالا نگاه کنیم ببینیم عمل میشه. این اینجاست، ما میزنیم بره بالا. دیدید به اون نقطه که خورد خودش اومد باز پایین. دوباره یه بار دیگه بذارم، این اینجاست، اینم بالا، به اون بالا که خورد اومد پایین. باز همینجا اگر ما یک السیف دیگه اضافه کنیم میگیم اگر این برابر بود با پایین چند بود، پایینمون -1 بود، یا اینو کلا برداشتیم نمی‌نویسه، بذارید پایینمون بود -1. بگیم اگر السیف این اجمون برابر بود با -1، بالمون دات ایگرگ برابر باشه با 0 این سری، یا 1 فرقی نمیکنه، برابر باشه با 1.
و برای بقیه نقاط هم به همین نحو. اگر به راست خورد یعنی 3 بود، میایم میگیم else if این برابر بود با 3، یعنی به سمت راستمون خورده، پس باید از این طرف بیاد. پس ایگرگ بالمون برابر بشه با ایکس بالمون برابر بشه با 1 و آخرین حالتش اگر برابر بود با -3، این هم داپلیکیت -3، طبیعتاً بالمون برابر بشه با کنواسمون دات وید. این لیبل هم دیگه نیاز نداریم. اینجوری یعنی به هر جهتی که بخوره به تبع ما جابجایی ها رو به همین راحتی برای اشیاءمون داریم و بی دردسر طبیعتاً جابجا میشن و میتونیم ازش استفاده بکنیم. این هم از روش جابجایی لبه های اشیا. این هم اگر بالا باشه از پایین ادامه رو میده، اگر پایین باشه از بالا ادامه رو میده. میبینید من با درگم که دارم میرم دیگه خودش میپره بالا، یعنی به همین نحو این اتفاق در واقع روی درگ ها هم برام میفته. اینم از این ماجرا. اگر سوالی تا اینجا هست بفرمایید. فقط ما یک چیز دیگر رو اینجا بگم، ما دقیقاً نقطه 100% رو نباید بذاریم، چون اگر بگیم به اینجا خورد مستقیما بیا خود این، یعنی اگر خورد به 0 بیا روی 100، باز اگر خورد به 100 بیا رو 0، این میفته توی یک حلقه تو در تو دیگه. اینجا ما باید یک دونه ازش کم بکنیم، مثلا اینو بزنیم هیت منهای 1 روی نقطه 100ش قرار نگیره که باز دوباره بشه حلقه تکرار و همون اتفاق پیش بیاد. اینم بزنیم وید منهای 1. این شکلی دیگه فکر کنم دنگ و فنگی نداشته باشه. اینم آب. باز برای بالامون هم یک کمی محاسبه نیاز داریم. مثلا بزنیم منهای 3، اینم منهای 3. محاسبات حالا اعدادش دیگه دست خودتون، یک جهت دو جهتش طبیعتاً به دست اومد، باز بخوایم اینا همه رو ریزش و دایریم یکم زمان بر هست. اینم از این مدل در واقع محاسبه کردن این سبک بازی ها. یه بازی دیگه ما داریم توی اپ اینونتر معروف هست، بازی موشه کور و چاله هست. اگر دیده باشید اون رو هم ما خیلی سریع اجرا بکنیم. اینم تست 7 آندرلاین 3. یه بازی داریم، بازی توپ و چاله است. موش و چاله. چرا ویدیو زدیم؟ اینم ایمیج. ما فرض کنیم مثلا یک موش این شکلی داریم. چه موشایی هم هستن اینا؟ یک دونه مثلا عکس موش داریم، مثلا اینه. خب میخوایم یکم بازی رو سبک گرافیکی تر در نظر بگیریم. اینم
ایمیجش رو سیو بکنیم. فقط چیزی که داره، من باید بیام توی فتوشاپ این عکس رو تبدیل به عکس بدون بک‌گراند بکنم. یه لحظه من بک‌گراندش رو توی فتوشاپ پاک کنم و بعد بیایم سراغ ادامه. حالا تا زمانی که فتوشاپ هم باز میشه، ما یک کنواس دوباره توی برنامه‌مون بذاریم. این کنواسمون ویدش باشه 100%، هیتش هم باشه مجددا مثلا، فتوشاپ باز شد، اجازه بدید من بک‌گراند اینو بردارم. پس اینم از اینم مثلا پس زمینش رو حذف کنیم. خب سایزش رو هم بذاریم مثلا 150 پیکسل و همین رو سیو کنیم. اینم مثلا PNG و اسمش هم بذاریم مثلا موش نقطه PNG. این از یه عکسمون. حالا که فتوشاپ رو باز کردیم، یکم گرافیکی تر بازیه رو درست بکنیم. یه عکس چمن هم بذاریم. این چمن باشه برای پس زمینه بازیمون. مثلا این چمن باشه. بذارید لود بشه. این چمن فرزند باشه برای پس زمینه بازیمون. اینم BG یا بک‌گراندمون. دیگه یه چند تا چاله هم برای چیز میخوایم. بیایم یک کنترل N دیگه من بزنم با مثلا اون بود 150 پیکسل، اینم بذاریم مثلا 150%. یک حالت چاله هم بیام اینجا این شکلی رسم کنم. مثلا اینم از چالمون. اینم با پسوند PNG ذخیره کنیم. اسمش هم بذاریم هول یا همون چاله. این تا اینجا. ما بیایم دوباره توی برنامه هیت این رو میخواستیم بذاریم مثلا 75%. یه بک‌گراند ایمیج براش بذاریم. بک‌گراند ایمیج این کنواسمون باشه همین چمنی که ما استفاده کرده بودیم، یعنی دانلود کرده بودیم. این چمنه باشه به عنوان پس زمینه انگار بازیمون، این چمنزار. خب چی دیگه میخوایم توش بذاریم؟ یه ایمیج اسپرایت میخوایم بذاریم. این ایمیج اسپرایتمون ایمیج ادیتور اشتباهاً گذاشتم. این ایمیج اسپرایتمون عکسش چی باشه؟ همین موشه که ساختیمش. اینم موش. از این به بعد عکس این موشه هم باشه برای این. سایزش هم بذاریم 50 پیکسل، یکم کوچیک‌تر باشه، اینقدری. دیگه چی داشتیم؟ 6-7 تا ایمیج اسپرایت دیگه هم میخوام بذارم برای این چاله هامون. دوستان این چاله هایی که درست کردیم اسمش بود هول. این چاله هامونم 7-8 تا چاله هم اینجا رسم بکنیم. اینم پیکچرش، اینم هول. یه کمی اینم بزرگه. اینم میذاریم هیت و ویتش رو مثلا 50/80. بزرگ هنوز. اینم 60 یا اصلا 50. این یه چاله اینجا باشه دوستان.
بذارید رفرش بشه ببینم درسته. چرا بیزی نیست باز؟ اینم 25. خب یک چالمون رو در نظر میگیریم اینجاست. از همین من یه داپلیکیت میگیرم، یک چالمون رو میذاریم اینجا، باز یه داپلیکیت میگیرم، چاله بعدیمون هم میذاریم اینجا. درسته اینجا؟ باز یه دونه چاله دیگه اینجا، یه دونه دیگه اینجا، یه دونه دیگه هم مثلا اینجا. همین رو ما 9 تاش بکنیم. اینم داپلیکیت و اینم یه داپلیکیت دیگه. اوکی، فقط موند اسماش. این ایمیج اسپرایتمون اسمش باشه موش. اینا هم به ترتیب اینو میذاریم مثلا هول 01، اینم هول 02. درست دارم میذارم به ترتیب. این دو، اینم هول 03. اینم 04 05 6 7 8 و 9. میخوایم چه بازی رو دوستان بسازیم؟ این موشه رو میخوایم به صورت رندوم از توی هر کدوم از این چاله ها کلش بیاد بیرون. اینجوری کلش از تو چاله ها بیاد بیرون. خب به صورت رندوم. کاربرمون در ازای کلیک کردن اگر روی موشه تونست کلیک بکنه یه امتیاز بگیره. اگر جای دیگه کلیک کرد یه امتیاز ازش کسر بشه. میخوایم یه بازی این شکلی در واقع بسازیم. به چی نیاز داریم؟ ما چون میخوایم دقیقاً توی این چاله ها این موشمون ظاهر بشه، باید X و Y این چاله هامون رو طبیعتاً داشته باشیم دیگه. درسته؟ نمیخوایم یک بار موشه از اینجا در بیاد از وسط صفمون، یه بار از اینجا در بیاد، یه بار از این. فقط باید توی همین چاله ها در واقع در بیاد. این شکلی میتونیم محاسبه دقیقی انجام بدیم براشون. ما اگر این موشه رو وسط چاله بذاریم، X و Y موشمون هست 9 و 13، X و Y چالمون هست موش 9 و 13، چالمون هست 13 و 42. خب میایم همه این چاله ها رو توی یک لیست میذاریم. اول از همه میایم یک متغیر تعریف میکنیم، اسمشو میذاریم مثلا my whole و میگیم یک لیست باش شما فعلا. میخوایم این بازیمون یه دکمه استارت هم داشته باشه. هر وقت دکمه استارت رو زدیم بازی شروع بشه. اینم پس میذاریم مثلا شروع بازی. میگیم هر زمان روی این دکمه شروع بازیمون کلیک شد چیکار کن؟ بیا این لیستمون رو بهش عنصر بده. عناصرش چی باشن؟ بیا یک لیستی بساز با 9 تا عنصر
این 3 4 5 6 7 8 9. درسته؟ حالا یا 9 تا عنصر یا 18 تا عنصر فرقی نمیکنه دیگه، هر کدومشو در واقع خودتون دوست داشتید، خیلی تفاوتی با هم دیگه چندان نمیکنن. اگر بیایم این شکلی قرارشون بدیم، یک لحظه اجازه بدید ببینم اینو داره این خاصیتی که من میخوام رو. آره خب میایم اینجا میگیم یه لیستی بساز. اولین گزینه لیستت چی باشه؟ هر کدوم از اینها، هر کدوم از این اشیایی که ما اضافه میکنیم توی صفحمون، آخرین گزینش خودش به تنهاییه، فقط یه باتن. یا مثلا روی این هولا که گذاشتیم، چاله هایی که گذاشتیم، آخرین گزینش فقط یه هوله، یعنی خود خالیش. پس میایم میگیم لیست اندیس شماره 1 مون چاله 1 باشه، اندیس 2 مون چاله 2، چاله 3، اینم 4، 5، 6، 7، 8 و 9. درست تا اینجا؟ ما پس اومدیم تمام این چاله ها رو توی یک لیست گذاشتیم. حالا میایم میگیم یه عدد رندوم برامون درست بکن. تعداد چاله هامون هم میدونیم چند تاست دیگه، بین 1 تا 9 یه عدد رندوم برامون درست کن. اینم براش یه متغیر من تعریف بکنم که شاید حالا بعداً لازم شد. اسمش هم بذارم مثلا راندوم هول. مقدار اولیه‌ش هم باشه 0. اینجا میام میگم رندوم هولم یه عدد رندوم بین 1 تا 9 باشه. و کار بعدی که باید بکنیم چیه؟ اینه که بیایم بگیم از این لیستمون یک گزینه رو انتخاب کن. پس میگیم select list item، از این لیسته اسمش هست my whole، یه گزینه ای رو انتخاب کن. ایندکسش چی باشه؟ همین رندوم هولی که الان برامون درست کرده بین 0 تا 9. اندیسش این باشه. زمانی که این اندیس انتخاب میشه، چه چیزی در واقع انتخاب شده؟ در واقع هول 1 2 3 4 الی 9 یکی از اینها در واقع گرفته شدن دیگه. درسته؟ پس ما اگر بیایم بگیم هول 1 مون که این هست رندومش دات ویت مساوی این موشه باشه، یا موشه مساوی این 1 دات ویت باشه، دات ایکس باشه، دات ایکس باشه، این موشه میاد ایکسش میشه همین نقطه. اگر ایگرگ همین رو هم بگیریم، ایگرگش هم میشه همین نقطه. ما این بخش کدنویسیامون یه گزینه انتهای لیست داریم به نام انی کامپوننت. تو این انی کامپوننت در ازای هر کامپوننتی که استفاده کردیم توی صفحمون یک شی براش گذاشته. ما میخوایم برای انی ایمیج اسپرایت استفاده کنیمش. میایم روی این کلیک میکنیم، یه گزینه داره، میخوایم یه چیزی بگیریم ازش دیگه. مثلا میخوایم X رو بگیریم، میگیم ایمیج اسپرایت Xش رو میخوام از چه کامپوننتی؟ از این کامپوننتی که اینجا سلکت کردم. حالا Xش رو میخوام چیکار کنم؟ میخوام Xش رو بگم این موشه خاصیت Xش برابر باشه با X اونی که انتخابش کردی، و ایگرگمون هم
به همین نحو ایگرگمون هم ایمیج اسپرایت ایگرگ و همین اندیس و همین لیست. اینجوری ما تونستیم به صورت رندوم خانه به خانه اینو جابجا کنیم. یه تستش بکنیم ببینیم درسته. میبینید این الان اومد رو 9 رو 2 رو 3 روی 5. حالا میخوایم یه ذره بدیمش بالاتر. میایم مثلا میگیم این ایگرگی که گرفتی ابعادش ایگرگ رو اینو منهای مثلا 20 کن مثلا. حالا تست باید بکنیم دیگه. این عددش هرچی که هست منهای مثلا 15 بکن. یه تست بگیریم. اینجوری منهای 15 شد دیگه، درسته؟ حالا 15 یکم بازم بیشتر، 25. دقیقا انگار داره از توی چالهه در میاد. اوکیه؟ حالا ما باید اینو بذاریم توی یک تایمر دیگه. اینم بذاریم 35. این تیکه تغییر x و y و پیدا کردن عدد رندوممون رو باید بذاریم توی یک تایمر تا بازیمون اتومات اجرا بشه. پس میایم توی بخش دیزاینمون توی سنسور یک کلاک به برنامه‌مون اضافه میکنیم. اینتروالش هم میذاریم مثلا 500 نیم ثانیه. هر نیم ثانیه تکرار بشه. هر نیم ثانیه چیکار بشه؟ بیاد یه دونه عدد رندوم پیدا بکنه. اینم تایمر و اینم استارت. هر نیم ثانیه بیاد یه عدد رندوم پیدا بکنه و به تبع موشه رو برامون جابجا کنه. چرا ارور میده؟ ما روی دکمه هنوز کلیک نکردیم. این از این. درسته؟ هر نیم ثانیه این داره دقیقاً روی صفحمون جابجا میشه. فقط ما چون دکمه شروع برای بازیمون گذاشتیم، اینو من دیروزم توضیح دادم. گفتم اینیبلد این رو اول کار دیزیبل کنید. بذارید غیر فعال باشه. شروع نکنه بازی رو اتومات که مثل الان خطا بدیم. حالا 500 میلی ثانیه هم یکم زیاده. ما بکنیمش 1 ثانیه. باز بازی رو حالا خودتون هر وقت خواستید دیگه میتونید تغییر بدید. بیایم توی بلاکمون میگیم هر زمان ما شروع بازی رو زدیم چیکار کن؟ این تایمرمون رو یا کلاکمون رو خاصیت اینیبلدش رو برابر با ترو کن. یعنی تایمرمون فعال بشه و به تبع شروع بکنه به جابجا شدن. این هم 1 ثانیه 1 ثانیه به صورت رندوم شروع میکنه توی صفحمون به پریدن و جابجا شدن. این هم اصلا بکنیم همون 700 فکر کنم بهتر باشه. رسیدیم به اینجا که ما دکمه شروع رو که زدیم این میاد شروع میکنه به دینگ دینگ چرخیدن روی صفحمون. حالا قرار بود ما هر زمان روی این موشه کلیک کنیم یه امتیاز مثبت بهمون بده. روی بقیه اگر کلیک بکنیم یه امتیاز منفی ازمون کسر بکنه. پس میایم اینجا یک متغیر دیگه مثل همون موقع تعریف میکنیم. اسمشو میذاریم مثلا my score و مقدار اولیش هم هست 0. طبیعتا زمانی که روی موش تاچ آپ یا تاچد میشه اسکورمون باید به علاوه 1 بشه. این اسکور به علاوه 1. اینم 1. اینم مای اسکور به علاوه 1. و هر زمان روی این کنواسمون کلیک بشه طبیعتا باید منهای 1 بشه دیگه و این رو بیاد توی یک لیبل برامون نمایش بده. حالا اگر یه زمانی روی این بازیتون شما دکمه استاپ هم نیاز داشتید میتونید یک باتن دیگه اینجا بذارید. مثلا اسمشو بذارید توقف بازی
و هر زمان روی این توقف بازی ما کلیک کردیم، طبعا تنها کاری که باید اتفاق بیفته اینه که این تایمرمون اینیبلدش دوباره فالس بشه. هر زمان این دوباره فالس بشه ما به تبع بازیمون مجدد متوقف میشه. الان شروع رو که بزنیم بازیمون آغاز شده و با کلیک کردن روی این موشه امتیازمون هم اضافه میشه. حالا ما داریم اینجا کلیک میکنیم روی گوشی، کاربر داره تاچ میکنه دیگه و توقف رو که بزنیم طبعا تایمرمون وای میسته و بازی متوقف شده. اینم از ماجرای ساخت بازی توی کنواس به یک روش. روش دوم رو دوستان یه تایم استراحتی داشته باشیم، باز من میرسم خدمتتون.